اجازه میگم این همه شما از ما سوال میپرسین، میشه ما هم یه سوال از شما بپرسیم؟ چرا دخترها خدمت نمیرن؟ چون که خانم‌ها هیچ وقت لباس یه دست نمیپوشن. جناب چون تا بیان ناخونشون رو با اسلحه‌شون ست کنن دشمن همه رو زده ترکونده. اکثر خانوما بعد از آرایش صورتشون میشورن، به خاطر همین که نمیرن سربازی. چی میگی؟ چی گفتی؟ خودتونم بعدا میفهمید من چی گفتم. آقا هیچ میدونی چرا خانمان نمیتونن برن جنگ؟ بچه‌ها کسی میتونه بگه؟ بذار خودم بگم. چون تنگ صورتی نداریم. فکر کن جنگ شده، درگیری شده، روبروی خانم دشمنا وایسادن، کل گروهان و گردان هم دارن اصرار میکنن به خانم کی شلیک کن. خانم شلیک نمیکنه. میدونی چرا؟ چون خانم‌ها دلرمن؟ نه، چون توفنگ خودزله رو مهسا برداشت. شما میدانید اصل داستانی که خانم‌ها خدمت میبرن چیه؟ نه، چیه؟ چون خانم‌ها هر آرایشی بلدن الا آرایش نظامی. مزاح کردم، ببخشید. آقا شما میدونی خانم‌ها تو چه جنگی مهارت دارن؟ نه. تو جنگ اعصاب. بچه‌ها خانوما اگه برن خدمت شبا نمیتونن تو پادگان بمونن. کسی میدونه چرا؟ چون هر جا میرن باید 9 خونه باشن.